که در بلژیک یک قانون چی که هست دخترها را در مدرسه در سطوح بالا نمیله حجاب کنه، یعنی حجاب داشته باشه. ما درست. در فکر ما آمده که تصمیم گرفتم که اگر خواست خدا باشد خدا کمک میکنه مهاجرت کنم. آیا نظر درباره دی کار چی از این کشور؟ نه در کشورهای اسلامی که مهاجرت نمیشه، خدایش نامش اسلامیه ولی شرایط چندان درست نیه. دمی کشورهای حوزه اروپا یا که در آمریکا به برادر در مورد آمریکای مگر اون طرفا برم. در نظر شما چیه؟ بهترین کار بهترین سنت پیغمبر صلی الله علیه و سلم که کسی اگر در یک جایی نتوانست بر دین خود عمل کنه، ملک خدا وسیع، ملک خدا بزرگه، از اون شهر برید شهر دیگر، انشالله خداوند متعال اجر عظیم به شما عطا میکنه انشالله. انشالله. دست شما در کم در استرس بودم که آیا که مهاجرت کنیم. در نظر شما مهاجرت کنیم یک حالا شرایط زندگی هر کشور فرق داره، اولویت همین حجاب در نظر بگیریم در نظر درسته دیگه؟ بله انشالله خداوند متعال برای شما درست میکنه. شما به خاطر خدا قدم برداری، خداوند متعال انشالله کارا رو درست میکنه و خدا به شما اجر عظیم میده انشالله.